با چربی حرف بزن، از رایحه تا بافت. سلام، من اطهرم و اینجا پادکست اطهرز مطفاک. آشپزخونه‌ای که مزه فقط یک تجربه نیست، یک کشف تازه است. امروز دومین قسمت از سری بررسی کتاب Salt, Fat, Acid, Heat از شف سمین نصرت رو با هم مرور میکنیم. قراره درباره چربی حرف بزنیم، همون عنصر خوش عطر و رازآلودی که غذا رو از معمولی بودن به خاطر انگیز شدن تبدیل میکنه، ولی نه فقط با زبان مزه بلکه با علم، بافت و حس. آماده این؟ بخش اول، چربی به عنوان حامل طعم و رایحه. شما وقتی پیاز رو توی آب میندازی، میجوشونی، پیاز فقط میپزه. اما حالا بیا همون پیاز رو توی روغن تفت بدی. چه اتفاقی میفته؟ عطر آزاد میشه، مزه پخش میشه و در نهایت یک غذا زنده میشه. در شیمی مواد غذایی مولکول‌های عطری فرار هستند، اما خیلی راحت تو دل چربی حل میشن. یعنی چربی حلال خوبی برای مواد آروماتیکه. این یعنی روغن یا کره نه تنها طعم خودش رو داره، عطر خودش رو داره، بلکه حامل خوبی برای حمل طعم بقیه مواد هم هست. شما تصور کنید هندیا چی کار میکنن؟ سریع ادویه‌شون رو برای یه غذای ساده توی روغن سرخ میکنن. چرا؟ چون روغن کمک میکنه عطر ادویه سریع بالا بره، قوی تر بشه. اگه همون ادویه رو تو آب بریزی، ادویه گم میشه، غرق شده رفته. بخش دوم، چربی و بافت غذا. چربی تو بافت غذا چه نقشی بازی میکنه؟ به خصوص غذاهای خمیری مثل نان، شیرینی، برنج. چربی در این مدل غذاها اگه زیاد باشه، یه مقدار بیشتر از حد، کار نهایی پوک میشه. اگه کم باشه، غذا کمی سفت میشه. در شیرینی پزی، چربی مثل کره یا روغن یا مارگارین میاد با آرد قاطی میشه و از پیشروی تشکیل شبکه گلوتن جلوگیری میکنه و اون رو تا یه حدی مهار میکنه که نتیجه بشه محصولی با بافت لطیفتر و ترتر. تو کیک کره‌ای، همون که با اسانس لیمو خیلی هم خوشمزه است، چربی فقط برای مزه نیست، بلکه برای کمک کردن به پروسه هوا دادن هم هست. یعنی اون ساختار اسفنجی فقط به خاطر حضور تخم مرغ نیست، به خاطر زدن شکر و کره با هم هست که به وجود میاد. بخش سوم، امولسیون، یعنی ترکیب چربی ها با آب یا ترکیبات غیر چربی. مثل چی؟ سس مایونز، سس کره‌ای، حتی یه سس وینیگرت ساده با خردل. همه‌شون از یه اصل میان. پایه همه‌شون امولسیونه. امولسیون یعنی قاطی کردن دو چیزی که ذاتاً قاطی نمیشن. اما مثال ساده، آب و روغن، اما با کمک یه واسطه، میتونه زرده تخم مرغ باشه، خردل باشه یا حتی سیر له شده، شما میتونید امولسیون بسازید و در نهایت از پایه امولسیون به سس‌های مختلفی برسید که تو همشون چربی نقش داره. در کتاب شف سمین خیلی قشنگ توضیح میده که وقتی سست برید، نترس، با یه قاشق آب یا یک زرده دوباره میتونی امولسیون شکسته رو به هم وصل کنی. بخش چهارم، چربی و نقشش در انتقال حرارت. چربی کاری رو میکنه آب نمیتونه انجام بده. چربی دمای غذا رو تا 200 درجه میتونه برسونه، قهوه‌ای کنه، صدای جلز ولزش رو در بیاره. سرخ کردن توی روغن یک جور پخت بیرونی،
یعنی سطح غذا خشک، کریسپی و ترش میشه، به قول ترکا چتیر چتیر، اما درونش هنوز مرطوب و جوسی و خوش‌طعمه. شما مرغ بریان رو تصور کنید، وقتی که بهش کره میمالی، کره فقط بهش مزه نمیده، باعث میشه پوستش توی فر ترش‌تر بشه، رنگ طلایی قشنگتری بگیره و نهایتاً عطر خوبی هم ازش بلند میشه. من توی استانبول زندگی میکنم و اینجا به عنوان یک شف فعالیت دارم. در ترکیه هم ما چربی‌های مختلفی تو آشپزخونه استفاده میکنیم. متداول ترین اونها روغن زیتون اژه، کره گاوی و حتی دنبه گوشت گاو هست که اینها هم جزئی از غذا هستن و هم البته جزئی از فرهنگ این خطه. البته یادم هست وقتی بچه هم بودیم، ما شمالی ها یه نهار سادمون که همون تخم مرغ نیمرو باشه با یه قاشق کره محلی به همت مادرم میشد یه غذای خوشرنگ. اون کره فقط مزه نبود، احساس امنیت هم بود. خدا رو شکر تو این یخچال همیشه تخم مرغ محلی و کره محلی هست. در آشپزی ترکی وقتی کره میسوزه و اون عطر به خصوصش بلند میشه، یه اسم مخصوص بهش میدن، یانیکیا. ما تو رستورانمون برای سرویس صبحانه، برای غذاها، سوجوک، املت، تخم مرغ‌ها فقط از یانیکیا استفاده میکنیم، به غیر از زمانهایی که مسافر یا مشتری خودش بگه که لطفاً با روغن زیتون برام درست کنید. در فرهنگ ایرانی چلو کباب بدون کره همیشه یه چیزی کم داره. تو فرهنگ ایرانی و فرهنگ ترکی چربی صدای خاطره هاست. چربی یعنی بافت، چربی یعنی عطر، چربی یعنی صدای جلز و ولز، لیزی کره روی نون داغ و راضی بودن. تو قسمت بعدی میریم سراغ عنصر سوم، اسید، همون جایی که غذا به همت اون یهو بیدار میشه. ولی تا اون موقع با مزه ها زندگی کن، با غذا ارتباط بگیر و یادت نره که در اتهرز مطفاک غذا همیشه قصه میگه و بدن همیشه گوش میده. منتظر لایک ها و حمایت های شما هستیم. موفق باشید. خدا نگهدار.